فکر کن یه کاتالوگ جلوی روته که تمام آرزوهات توش هست. از ویله های لوکس گرفته تا پول و عشق رویایی. فقط کافیه انتخاب کنی، سفارش بدی و تمام. کائنات مثل یه غول چراغ جادو موظف اونو بهت تحویل بده. این کل ادعای کتابیه که سالها صدر جدول پرفروش ترین هاست. کتاب راز. اما تا حالا از خودت پرسیدی چرا با وجود میلیون ها نسخه فروش از این کتاب دنیا پر از آدم های ثروتمند و شاد نشد؟ چرا هرچی بیشتر تجسم کردیم کمتر به دست آوردیم؟ امروز میخوام لایه‌های زیرین این کتاب رو بشکافم و بهت بگم چطور قانون جذب داره به جای ساختن زندگیت تیشه به ریشه سلامت روانت میزنه. روندا برن در کتاب راز یه جوری از فرکانس و ارتعاش حرف میزنه که انگار جایزه نوبل فیزیک رو توی جیبش داره. اون میگه افکار ما فرکانس دارن و کائنات مثل یک رادیو این فرکانس ها رو میگیره. اما بیاین واقع بین باشیم. کدوم آزمایشگاه فیزیکی تا حالا فرکانس ماشین بنز 2024 رو اندازه‌گیری کرده؟ مشکل اینجاست که این کتاب مفاهیم علمی رو می‌دزده تا به خرافات اعتبار بده. وقتی شما کلمات علمی رو با جملات انگیزشی ترکیب می‌کنید، مغز مخاطب گول می‌خوره. حقیقت اینه. افکار ما فقط فعالیت‌های الکتروشیمیایی توی مغزمون هستن، نه سیگنال‌های مخابراتی که تا کهکشان‌ها برن و برگردن. یکی از سمی‌ترین بخش‌های کتاب راز اینه که میگه پول یعنی انرژی. نویسنده ادعا میکنه اگر شما چک‌های خیالی بنویسین و بهشون زل بزنید، پول جذب میکنید. اما بیاین به لیست ثروتمندترین آدم‌های دنیا نگاه کنیم. ایلان ماسک یا هر کارآفرین موفقی که میشناسید، آیا با نشستن روی کاناپه و ارتعاش فرستادن به اینجا رسیدن؟ اتفاقاً برعکس. کتاب راز با حذف فاکتور تلاش و استراتژی شما رو در یک حالت انتظار دائمی نگه می‌داره. این کتاب به شما لذت کاذب رسیدن رو میده. وقتی شما با تمام وجود تجسم میکنید که به هدفتون رسیدین، مغزتون دوپامین ترشح میکنه و فکر میکنه بازی تموم شده. در نتیجه اون انرژی و خشمی که برای جنگیدن و تغییر واقعیت لازم دارید توی همون رویا پردازی تخلیه میشه. اما برسیم به جایی که این کتاب خطرناک میشه. طبق قانون جذب، اگر اتفاق بدی برات میفته، خودت جذبش کردی. این یعنی اگه کسی توی یه تصادف آسیب میبینه، اگه یه نوزاد با بیماری مادرزادی به دنیا میاد یا اگر یه نفر قربانی کلاهبرداری میشه، از نظر کتاب راز خودش مقصره، چون افکار منفی داشته. این تفکر نه تنها غیر انسانیه، بلکه یه نوع بی‌حسی اجتماعی ایجاد میکنه. ما به جای اینکه به دنبال حل ریشه‌ای مشکلات، بهبود ساختارهای اقتصادی یا پیشرفت پزشکی باشیم، همه چیز رو تقلیل میدیم به ذهنیت فرد. این یعنی اگر فقیری، به جای اعتراض به بی‌عدالتی یا تلاش، بشین و روی ذهنت کار کن. این دقیقاً همون چیزیه که سیستم‌های استعمارگر عاشق شنیدنش هستن. شاید بپرسین، خب اگه انقدر بده، چرا انقدر طرفدار داره؟ جوابش ساده است. چون راز به ما وعده میانبر میده. ذهن انسان ذاتاً تنبله و عاشق راه حل‌های جادوییه. کی دلش میخواد بشنوه که برای موفقیت باید 10 سال خونه دل خورد و شکست خورد؟ همه دوست دارن بشنون که با یه تابلوی کائنات و چند تا جمله تأکیدی همه چیز حل میشه. کتاب راز در واقع فالگیری در لباس مدرنه. حس خوبی میده، مثل یه مسکن قوی هم عمل میکنه، اما زخمت رو درمان نمیکنه. در نهایت مثبت اندیشی به خودی خود بد نیست. داشتن امید و تصویرسازی ذهنی میتونه به ما انگیزه بده، اما فقط به شرطی که سوخت حرکت باشه، نه جایگزین حرکت. زندگی واقعی ترکیبی از احتمالات، مهارت‌ها، سخت‌کوشی و شرایط محیطیه. اجازه ندید هیچ کتابی با فروختن رویاهای ارزون قدرت تفکر انتقادی رو از شما بگیره. خیلی برام مهمه بدونم شما هم تا حالا توی تله این کتاب یا مشابه‌های اون افتادید؟ شده بعد از خوندن این کتاب حس کنید اگر به چیزی نرسیدید آدم ضعیفی هستید؟
حتما تجربتون رو توی کامنت ها برام بنویسین. من همشون رو میخونم و با هم گپ میزنیم. اگه فکر میکنی این ویدیو میتونه چشمان یکی از دوستانتون رو به واقعیت باز کنه، حتما براش بفرستید. لایک یادتون نره که قراره توی ویدیوهای بعدی پرونده بقیه کتاب‌های به ظاهر زیبا ولی سمی رو با هم باز کنیم. تا ویدیوی بعدی هوشمندانه زندگی کنید.